با سلام خدمت دوستان عزیز، جیگر زلیخا آوردیم براتون دستگاه جوش برند VM. ببینید هر کی اومده یه دستی تو این دستگاه جوش زده، به صورت خیلی غیر ایمن تعمیرات رو این دستگاه انجام شده. حالا شانسی که داشته این بنده خدا این بوده که پوسته این دستگاه قابلش پلاستیکه و اینا 3-4 تا کشته تا الان داده بود. ببینید قسمت 220 کابلای برق رو ببینید با این قسمت فلزی فاصلش رو نگاه کنید. روی برد تغذیه ببینید تمام لاین پریدگی ها و ترکیدگی خازن ها رو داره. 300 ولت برق دیسی تو این برد هست. والا من که میترسم به این دستگاه جوش دست بدم. این بنده خدا هم که تعمیر کرده برچسب تبلیغاتی هم روش زده که خیلی حرفه‌ای کار انجام داده، دستش هم درد نکنه. بریم ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. الله اکبر، این همه جلال، الله اکبر، این همه شکر. بگو الله اکبر، این همه جلال، الله اکبر، این همه شکر، الله اکبر در راه علی. خب دوستان عزیز، کار این دستگاه جوش هم به اتمام رسید. خیلی وقت ازمون گرفت ولی تا جایی که تونستیم درستش کردیم. نکات ایمنی رو هم رعایت کردیم، صفایی که زیرش گذاشتیم که موقع به بدن اتصال نکنه و تمام.